آیا می دانستید بزرگان تاریخ، مذهب و دنیای علم شبها نمی خوابیدند؟ یکی شب را به شنیدن صدای آسمان ها صبح می کرد و دیگری شبانگاهان چیزی می ساخت و صبح همگان را حیرت زده می کرد. اما چه چیزی در پس تاریکی شب است؟ آیا صدایی از فرای زمین این نوابق را هدایت می کرد؟ از بین نمی رود و تنها از حالتی به حالت دیگر تبدیل می شود. انسان چیزی نیست جز انرژی و این بدان معناست که انسان فنا ناپذیر است. انسانی با وزن 70 کیلوگرم در بردارنده 7 میلیارد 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 اتم می باشد. بدن انسان از انواع مختلفی از اتم ها تشکیل شده است. 99% اتم های تشکیل دهنده بدن انسان را می توان در هیدروژن، اکسیژن، کربن و نیتروژن تقسیم بندی کرد. دانشمندان با استفاده از تکنیک طیف سنجی به سنجش و توزیع عناصر کلیدی حیات در بیش از 150 هزار ستاره در کهکشان راه شیری پرداخته و به این نتیجه رسیدند که 97% بدن انسان حاوی عناصر ستاره‌ای است. این بدان معنا است که 97% عناصر تشکیل دهنده من و شما مشابه عناصر تشکیل دهنده ستارگان است. بیشک تا کنون پیش آمده که بعضی روزها انرژی ندارید و بعضی از روزها سرشار از انرژی و آماده جنب و جوش و فعالیت. اما آیا تا کنون فکر کرده اید که این انرژی چگونه تأمین می شود؟ مغز انسان تنها یک کامپیوتر یا هارد دیسک نیست، بلکه در کنار حافظه‌ای که در خود دارد یک رادیو هم هست که توسط آنتن اطلاعاتی جدید و تازه را دریافت می کند. به تعریف دیگر مغز تجربیات را ثبت می کند، اما ذهن تجربه می کند. در جهان هستی نوعی انرژی وجود دارد که تحت عنوان انرژی های کیهانی از آن یاد می شود. به گفته دانشمندان این انرژی هر لحظه وجود دارد، اما از هنگام غروب خورشید تا طلوع خورشید با میزان بسیار قوی در اطراف ما می باشد. انرژی کیهانی انرژی است که تمامی موجودات زنده به آن نیازمندند. اما این انرژی را چگونه دریافت می‌کنیم؟ موجوداتی که فیزیولوژی آنها به گونه‌ای تنظیم شده است که بایستی شب‌ها در خواب باشند، سخت به این انرژی وابستند، از جمله انسان. جالب اینجاست که برای دریافت این انرژی بایستی خواب بود و در بیداری قادر به دریافت این انرژی نیستیم. حتما میپرسید چرا تنها در خواب؟ یک ایستگاه رادیویی را تصور کنید که امواج رادیویی را در فضا ارسال می‌کند. اگر شما یک رادیو را در خانه‌تان داشته باشید که آنتن آن را باز کرده باشید، می‌توانید این امواج را دریافت کنید. مغز انسان شبیه این رادیو عمل می‌کند که ذهن نقش آنتن آن را دارد. در واقع برای ارتباط برقرار شدن باید ذهن انسان خالی از هر گونه فکر و اندیشه‌ای باشد. پس تنها در خواب این اتفاق می‌افتد. اما اگر در نیمه شب بیدار باشیم چه روی می‌دهد؟ همانطور که گفتیم ایستگاه رادیویی یا فرستنده امواج را ارسال می‌کند و رادیو یا همان گیرنده این امواج را دریافت می‌کند. اما شما صدایی نخواهی شنید مگر اینکه کسی صدای خود را همراه این امواج رادیویی ارسال کند. حالا تصور کنید که کسی پیامی را از طریق این امواج کهکشانی ارسال کند و مغز انسان که همواره در حال دریافت این امواج است، اگر آنتن خود را که ذهن انسان است برای دریافت این امواج آماده کرده باشد، این پیام را دریافت خواهد کرد. اما چگونه میتوان ذهن خود را آماده دریافت این امواج کرد؟ اجازه بدهید کمی به عقب برگردیم. کسانی که گفته می شود با خدا، یعنی کسی که در آسمان هاست، در ارتباط بودند، همچون عیسی مسیح، موسی، پیامبر اسلام، سلیمان نبی و دیگران، شبها را برای خلوت خود با خدا انتخاب می کردند. البته انسان های فرهیخته ای همچون آلبرت اینشتین، نیکولا تسلا و یا لئونارد داوینچی از این موضوع دور نیستند. جالب خواهد بود که اگر بدانید لئونارد داوینچی و نیکولا تسلا، دو نابغه شناخته شده در جهان، سیستم خوابی عجیب و غریب و کاملا شبیه هم داشتند. هر دوی آنها 6 مرتبه در روز میخوابیدند، یعنی هر 4 ساعت یک بار میخوابیدند و هر بار خوابیدن تنها به مدت 15 دقیقه به طول میانجامید. اما آیا نیمه شب بیدار بودن کافی است برای دریافت صدایی که ممکن است با این امواج ارسال شود؟ اگر نه، پس چگونه؟ بیشک با نقش اعداد در زندگی انسان آشنا هستید. یکی از این اعداد مهم عدد 40 هست. رموز بسیاری در این عدد نهفته است که اگر به جستجو در تعاریف این عدد بپردازیم، گاه به تعاریف صرفاً متافیزیکی و گاه به تعاریف صرفاً عرفانی و مذهبی میرسیم. انرژی های این عدد باعث می شود تا ناپاکی ها به دور ریخته شود و به جای آن پاکی بر سطح غالب گردد. عدد 40 از سوی 4 ستاره در 4 کهکشان متفاوت ساطع می گردد.
برای مثال چنانچه فردی 40 روز تمام روزه گرفته و یا نوعی کله نشینی را انجام دهد، نشان دهنده پاک شدن بدن شخص از تمامی سموم و ناپاکی است. همچنین پس از گذشت 40 روز این فرد می تواند با انرژی های سطوح دیگر تماس برقرار کند. شاید اولین کلمه ای که بعد از شنیدن عدد 40 به ذهن خطور کند کله نشینی های مرتازان باشد. اجازه دهید موضوع را طوری دیگر بررسی کنیم. ما سه شخصیت مهم تاریخی و مذهبی را در نظر میگیریم: موسی، عیسی و پیامبر اسلام. موسی برای دریافت 10 فرمان 40 روز بر فراز کوه سینا بود. نه غذا میخورد، نه آب مینوشید و نه به چیزی میل داشت و بعد از 40 روز 10 فرمان را دریافت کرد. بنی اسرائیل در غیاب او شروع به گوساله پرستی کردند. سپس قوم موسی یا همان قوم بنی اسرائیل به خاطر گوساله پرستی به مدت 40 سال در بیابان آواره شدند. عیسی مسیح تنها زمانی که 40 روزه بود شروع به سخن گفتن کرد. او همچنین 40 روز در بیابان روزه گرفت و شیطان او را وسوسه کرد. اما عیسی مسیح تسلیم وسوسه شیطان نشد و بعد از آن مسیح بودن خود را اعلام کرد. پیامبر اسلام 40 روز قبل از بعثت از همسرش خدیجه کناره گیری کرد، چون 40 شبانه روز در غار حرا مشغول عبادت کردن بود و سپس در سن 40 سالگی به بعثت رسید. همانطور که گفتیم پس از گذشت 40 روز ریاضت، یک فرد میتواند با انرژی‌های سطوح دیگر تماس برقرار کند. و یا به معنای دیگر، این شخص آماده دریافت پیام‌هایی هست که ممکن است از طریق این انرژی‌های کیهانی فرستاده شوند. شنبه 26 نوامبر 1977 مثل یک روز معمول، اندرو گاردنر مجری تلویزیونی خبری در حال خواندن اتفاقات روزنامه‌ها بود که ناگهان تصویر تلویزیون دچار برفک و خرابی شد. در همین حین ناگهان صدایی از تلویزیون به گوش همگان رسید که به مدت 5 دقیقه به طول انجامید. صدا اینگونه آغاز شد: این صدای ویریلون است که با شما صحبت می کند. سال هاست که ما را به عنوان چراغ در آسمان دیده اید. ما اکنون در صلح و عقل با شما صحبت می کنیم. ما آماده ایم تا سرنوشت نژاد و جهان شما را به شما هشدار بدهیم. این تنها موضوع کوچکی از هزاران هزار موضوع عجیب و غریبی است که همه روزه در کنار ما هستند و ما از آنها غافلیم. شاید وقت آن رسیده باشد که به گفته سهراب عمل کنیم. سپاسگزارم که با من همراه بودید. لطفاً برای دریافت ویدیوهای بیشتر از ما بر روی دکمه سابسکرایب بفشید.